به نام خدا. علیرضا نصیرلو هستم. سلام عرض می کنم خدمت شما دوستان عزیز. خداوند رو سپاسگزارم که به من کمک کرد تا این فایل رو آماده کنم. در ادامه موارد هوش مالی از نظر آقای وارن بافت 2 مورد رو این جلسه و این فایل میخوام بررسی کنیم. اولین مورد اینه که برای خرید و سرمایه گذاری در قیمت مناسب اقدام کنید. دوستان، کالا و خدماتی که شما میخواید بگیرید اگر با ارزش باشه و مخصوصا سرمایه گذاری با ارزش نمیتونه ارزون باشه و نمیتونه مفت باشه. اگر شما مثلا یه گوشی اپل بخوای تهیه بکنی نمیتونی اون رو به صورت ارزون یا مفت گیر بیاری، مگه اینکه خدای نکرده یه نفر از دست کسی بدزده و الا اونو نمیشه مفت به چنگ آورد. پس هر کالایی ارزش خودشو داره، ولی گاهی میشه اون کالا رو در قیمت مناسب خرید. ما تخفیف ها رو در کالاها داریم، در اجناس داریم و در سرمایه گذاری ها در زمان مناسب. مثلا آقای دکتر شوارتز در جادوی فکر بزرگ، در کتاب جادوی فکر بزرگ میگه من از یه پالتویی توی یه فروشگاه لباس خوشم اومد. دوستان، ایشون میگه بعضی مغازه ها و بعضی فروشگاه ها فکر کنید قیمت رو با مداد نوشتن. خودتون اون رو ذهناً پاکش کنید و قیمت دلخواه خودتون رو بنویسید. مثلا اگر قیمت اون پالتو بود $1000، من به صاحب مغازه $450 رو پیشنهاد کردم. ایشون گفت هرگزی همچین قیمتی رو من نمیتونم قبول کنم. من کارتمو گذاشتم پیش ایشون، شماره تماسم توش بود و گفتم اگر نظرتون عوض شد به من زنگ بزنید. دکتر شوارتز میگه شب اون فروشنده به من زنگ زد، گفت بیاید این پالتو رو ببرید با همون قیمتی که میخواید. اون پالتو با ارزش بود، $1000 میارزید، ولی ایشون تخفیف گرفت، یعنی تونست با قیمت مناسب اون کالا رو بگیره و بخره. در سرمایه گذاری ها هم همینجوریه دوستان. ما نمیتونیم سرمایه گذاری های با ارزش و مفت به چنگ بیاریم. آقای وارن بافت وقتی میخواست اون شرکت با ارزش نساجی رو بخره و از استادش آقای بنجامین گراهام یاد گرفته بود که ارزش ذاتی شرکت ها رو درک کنه، اونها رو بفهمه، سرمایه گذاری ها رو بفهمه و سعی کنه شرکتی رو وارد بشه و بخره یا سهامش رو بخره که ارزش ذاتی بالایی داره. مثلا اگه ارزش ذاتیش 10، الان سهامش رو 6 یا رو 7 یا رو 5 داره خرید و فروش میشه. ایشون اون شرکت نساجی رو شروع کرد سهامش رو خریدن. بعضی کشورها اینجوریه، یعنی بلوک سهامی که عرضه میشه از یه شرکت بلوک واقعی هست و تعداد 45%، 50%، 60% اون سهام رو بخری، شما میتونی بری اونجا جزو هیئت مدیرش بشی، بری صورتهای مالی رو بررسی کنی، بگی این شرکت دیگه من هم مالکش هستم. و اینگونه تونست آقای وارن بافت یه شرکت با ارزش ذاتی خیلی خوب رو بخره. پس فراموش نکنید هیچ وقت کالای با ارزش، سرمایه گذاری با ارزش رو نمیتونیم مفت به چنگ بیاریم، ولی میتونیم در قیمت مناسب با تخفیف یا سرمایه گذاری رو واردش بشیم که ارزش ذاتی بالایی داره ولی در قیمت مناسب واردش بشیم و اون رو بخریم. دومین موردی که میخوام در این فایل از موارد هوش مالی به روش وارن بافت رو بررسی کنم اینه که هیچ وقت برای خرید و سرمایه گذاری در تقاضای بالا ورود نکن. دوستان، در بیشتر آدمهای روی کره زمین این صادقه، یعنی تقریبا همه انسانهای روی کره زمین، اونهایی که میتونن کارهای مالی انجام بدن، موقعی که یه جنسی، یه کالایی، یه سرمایه گذاری داره میره بالا میرن میخرن و وقتی مردم هجوم میبرن
داره سرمایه گذاری افت میکنه و ضرر میکنن، میرن میفروشن. شما باید خلاف جهت این جریان حرکت کنید. یعنی شاید 5 تا 10% آدم‌های روی کره زمین این گونه عمل میکنن، خلاف جهت انسان‌های دیگه حرکت میکنن و اونها اکثرا موفق هستن. یعنی چی؟ یعنی وقتی یه سرمایه گذاری ارزشمندی رو انجام دادن، تمام آدم‌های روی کره زمین هم برن بفروشن، ایشون نمیره بفروشه، اون فردی که به سرمایه گذاریش ایمان داره، چون اون موقع فروش نیست، اتفاقا اون موقع خریده. خیلی عجیبه، درسته؟ ولی آدم‌های عجیب و غریب هستن تو این دنیا که بیشتر ثروتمند میشن، چون این اصول رو رعایت میکنن. و وقتی یه سرمایه گذاری خیلی داره قیمتش میره بالا، نمیفروشن، صبر میکنن، یا اون قیمت تثبیت میشه یا به قیمت مد نظرشون میرسه، حاشیه سودشون میرسه و میفروشن. پس فراموش نکنید توی سرمایه گذاری هایی که وارد میشید، توی مملکت ما که معمولا اینجوریه، یه سرمایه گذاری که خیلی سرمایه گذاری خوبیه، مردم وقتی هجوم میبرن بفروشن، چون قیمت ها داره میره پایین، افت شدیدی میکنه و شما ضرر میکنید. اون موقع فروش نیست اگر سرمایه گذاریتون سرمایه گذاری خوبیه. ولی اگر برعکسه، یعنی قیمت ها داره میره بالا، شما اون موقع هم نباید بفروشید اگر به سرمایه گذاریتون ایمان دارید. یه فردی بود توی واتساپ خیلی به من پیام میداد، ایشون بازاریابی یه شرکت سرمایه گذاری بورسی رو داشت انجام میداد و میگفت شما با 50 میلیون 100 میلیون هم میتونید وارد شید. البته من سرمایه گذاریم هامو جای دیگه انجام داده بودم، فعلا این کار رو انجام نمیدم، شاید آینده همچین کاری رو انجام بدم. من به خاطر اینکه حداقل از تجربه ایشون استفاده کنم زنگ زدم بهشون و ازشون چند تا سوال کردم و یکی این بود که چطور میشه در بازاری که خیلی موقع‌ها خیلی‌ها دارن توی سهام ضرر میکنن، چجوری شما سود میکنید؟ چطور میتونید 25% تا 30% سود تضمینی در سال به افراد بدید؟ ایشون میگفت یکی از شاگردهای ما اینه، ما یه شرکتی داریم حداقل 20 تا کارشناس خبره با کامپیوترهای پیشرفته نشستن و فوق‌العاده حرفه‌ای هستن. سهام‌های با ارزش و شرکت‌های با ارزش ذاتی بالا رو چک میکنن و سهامی که مثلا ارزشش 10 هست شده 5 6 به ما میگن و ما شروع به خرید میکنیم. 50 میلیارد 100 میلیارد تومان میذاریم برای خرید اون سهم و پله‌ای شروع میکنیم یک ماهه هر روز 5 میلیارد 2 میلیارد 1 میلیارد خرید کردن. و چون قیمت این سهام به خاطر خرید ما بالا میره، مردم فکر میکنن این سهام ارزشمنده و شروع میکنن خرید کردن. ما یه سهام رو در سهام مثلا 1000 تومانی رو که شده 600 تومن رو 600 میخریم، توی 1500 مثلا کارشناسای ما میگن بفروشید. ما پله‌ای تو یک ماه 100 میلیارد تومن از این سهم خریدیم و همینجور داره قیمتش میره بالا و کارشناسای ما میگن الان وقت فروشه و ما میفروشیم پله‌ای، هم خودمون سود میکنیم هم سهامدارای ما و کسانی که پولشون رو به ما سپردن. دوستان، این افراد، این تیپ افراد، این تیپ شرکت ها، نمیگم کارشون اشتباهه، ولی از رفتار اشتباه انسان ها دارن استفاده میکنن. من نمیگم سوء استفاده، دارن استفاده میکنن از انسان هایی که نگاه نمیکنن اون سهم واقعا ارزشمند هست یا نه، میرن از اون میخرن، یا اون سرمایه گذاری ارزشمند هست یا نه، چون قیمتش داره میره بالا میرن میخرن و وقتی داره میاد پایین میرن میفروشن. وقتی میره بالا طبیعتا قیمت اون سهم، قیمت اون سرمایه گذاری بالا میره، یه عده‌ای که ما نمیدونیم پشت پرده میفروشن و سود میکنن و اون کسانی که خورده پا هستن ضرر میکنن. نمیخوام فکرتون رو مشغول کنم و چیزهای عجیب غریب بگم پشت پرده نمیدونم 10 نفر هستن کل دنیا رو اداره میکنن. این برای افرادیه که میخوان خودشون رو مطرح کنن، 2 روزه تو اینترنت فالوور جمع کنن، طرفدار جمع کنن و به پول و نون و نوایی برسن. اصلا یه هم چیزی نیست. شما سرنوشت زندگی خودت رو خودت
رقم میزنی، ولی مواظب این ترفندهای بعضی شرکت‌ها و جاهایی که سرمایه گذاری میکنن و سود میکنن ولی ممکنه شما ضرر بکنن باشید. پس توی خرید سرمایه گذاری، خرید کالا، خرید یه مثلا سهم با ارزش، موقعی که تقاضا خیلی بالاست، تقاضا در یه سرمایه گذاری بالاست، ورود نکنید. از اینکه به این فایل توجه کردید بسیار سپاسگزارم. امیدوارم در پناه خداوند سلامت و پرروزی باشید. خدا نگهدار.